دوستای عزیز، امید که جور سلامت سر حال باشین، در هر کجا هستین پیروز موفق و شاد خندان باشین. عزیزا بازم خوش آمدین. امروز نه برنامه با امروز دیگه دوستا عزیزا اینا میرکم که منگرنی دابه ما آردک می برنه و قلبیل نه دیگه از خوش پرسان کنی بچم هوای تسکار نی من دانش نی چه باشی دوستا یک سلام مونی. سلام دوستای عزیز، خدا کنه جور صحتمند باشید. ما این روز بخیر دیگه سجده نزدیک بیر دیگه حلوا تکنی آماده کنی بخشی سبا بخیر خا ای کستا یا آرد بخشی الواگ می برنی دیگه یا بنده حلوای بودم که باش بود دیکش بعد کنی بخیر دیک بگیره. آره دوستا بگین ما نظر بیبی رسته دیگه که دیگه این روزم کسته میخواه که سورک نه پختک نه دیگه صبح کسته نظرم باشه صبح دیگه روز باید همشه پخت حلوای حلوا گرو پختم شد دیر پختم شد آمد داره. خب بایی این رسته دیگه اینال چقدر آرد مثلا پختنش مونده نظر بیبی چقدر آرد چقدر سمنک دیگه اصلی نظم کس تکنو نزده ولی زیاد دیگه دو سیرم که دیگه جای نه تو یک نیم سیره دیگه انداز نون باش که قدر که جای کرده جای که زیاد تر انداز خب دیگه اصلیش کس تکنو نظم دو نزده. خب سمنک چقدره؟ سمنک شی دو نیم کیلویه مشکل انداز کنم که چک سبیره زیاد بشه بس نه سمنک خوب بچه خوب شو بود کنی بس دیگه خوب حلوایش خوب شو خوب شو نباشه تیدوش کتا نمیتون. خب آل سمنک دیگه جای سمنک آرد ریالی طوله مونی؟ ریال طول آرد قلبیل کنم طول کنم شختش نه دوستان آرد کسا طول میشه دیگه شما خنجیگز ما باشین دیگه که طولم کنی دیگه باز ما بری بختره دیگه جای دوستان اینی سنگش کسی نیم سیره دیگه آش گرم باید طول شد؟ خب حال دیگه چیز کار نی؟ دیگه تانی هرچی خب اینم تر دست بیرشی صحیح معلوم نمیشه نه دیگه وقت قاشق برخشی دیگه اینیش دوستا سمنک دیگه اینه غلبل گده دیگه ماده این طرفه چمنی تا غراش یونه بی شکر میخوایش شکر خدا شکر دو قاشق شکر دو قاشق پورا پورا شکر اصلا اینه دیگه چیز آرد کاملا آماده شده دیگه این مال دیگه شیرینی بخیره اینه بسم الله ده دیگ ریش دیگه اینه دوستا دوستای دیگ کسته هم مخصوص دیگ داره چرا تاک دی؟ باش خوشه بگم ها موت خوشه نمیدو کسته گفته دیگه قانه که داری واش بود خودش خودش بود که واش بود نمیشه فقط اکثر مطرح خیلی کم ندهد
ندید خوش از کردن هم سخت بود بادن سوپ اونو چندم شوف هنا تشتغل نشوف سلام دوستای عزیز، بیننده های گرامی، انشالله در هر کجا که هستین و از هر کجا که برنامه ما را بیننده هستین، خدا کنه که جارو تیار صحت و سر حال باشین. دوستای عزیز، بازم خوشم دیدین امروز نه برنامه ما شما که نمیگیرین دیگه مو اردیم خانگی آبی ما حلوا سرک دی و نیالم کست اردیم خان فرشته نزلی انا ای حلوا دو کست آدم میرز جب مندمونه سمیرا عادی را ماشار منه که عادی جانم باید دیگه قرضی کمک کنه دیگه امروز دو کست آدم میرز جب مندم دیر بوشه. شما دیگه تا آخر برنامه را همراهز مو باشین که مو حلوا را پخته کنی جوش نه باشتر کنی که چیز رقم حلوا مایه دیگه ما میالی ما از کیاشی من داشتم این حلوای نظری چهارشنبه سوریه دیگه که نظری چهارشنبه سوری شروع شده تصمیم گرفته که حلوا کنی این را یک روز پیش سرعت ده این روز نزلی صبح سم بخیر دیگه میمانه مایه نظری نیست خب این دیگه ما نیالی عادی را آشار کردم انو در عادی میزنه دیگه ما من داشتم عادی چطور آسه که گیروه الواز دو دیگه گیرو نیست چیز این یک سر این دود داشت دود است چه گیروه دود گیروه بچی من دیگه دوستان مالا مهور دیا نیشت باید تو دم فرشتر راست کن اشتباه شو چه ما بکری بسا باید که تا حلوا پختم شد باید خود بوشین که یک جای می حلوا را نظر یک جای بوشین چه ده؟ خدا کنه که خوب شو باید نه خوبش میه خواه یکی دست پخت از مشت دیگه ما ده شریک شدم خوبش میه انشالله
آتیش تیز کن، آتیش نمی آتیش تیز. بیا خوشه بین. آبای بلده چوکی بیرو؟ نه چوکی بای. این روز داغیلم خیده. آقای امروز ده یک خونی دیگه نظر اون چی پیک ده اونجاشت خیلی نهادی میزنی. آره ما نزنم. ما افتاد فشار نهاییم. شما بودید نزنم قچه شما مونم. رافتی دیگه از من رافته. این نه آقای خوش آورده. این مزرعه من بیارم. آره یک دفعه تیش کنم کارش نمیشه. چیکن یا اونش کن چیز کنی ولی چی کن؟ داغ بیست دیگه کار سامان. کنتک کن گوشت کنتک اون تر کن. مرگ زندگی بخیره. نوش جانه نوش جانه نوش جانه. پشو پاش سیکو. باش تکر بار دیگه ده چند چقدر زیرش بختنی چند ساعت. خوی ساعت چند بود که میره شروع دی؟ زوجه. فکس 11 بود؟ آه. خو ساعت 11. نه دماغ تازه شروع دیگه. گرم داری. تازه سعی رنگ خرد کمک کرده. دوستاشم رسولی با زیاد چم رسی. سعی که لابخ این ما تایید نه. صدیم یه ملی ازی درشت درشت نشد. این نگفتش. همین جی. این نمیده. بعد دیگه نخواهد. هیچ بالی نه نه نه. تو خیلی میده جایی قراره. این دوستان ما الان از دراییم تانای خوب آبیم قنجگی پیش تازیا و رفته در نظر خود دارید دیگه ماسک ترزی نرفتم الان از دراییم آردیم قنجگی عادی مثلا فلان مطالعه میزنم آردیم قدادی نرز درایی دیگه نیمش در تازه نیست چی در دیگه بختنش تازه هم برای میشم زرد کده دیگه دوستان عزیز دیگه الان آشاران من امده کلگی یا کی نازی خوردار افتاد میال امده دیگه و حالی حلوا هم خطشت دیگه نه انو دیگه ای حلوا را یعنی منجی مکم منی میلی به خاطر که ویدیو زیاد طولانی نشنه دیگه دوستان عزیز منجی مهم که خانگیشم خداحافظی کنی ولی برنامه ادامه داره بازم صبح مو کسته نظر داره دیگه ادامهش را بازم صبح میگری بخششم میلی صبح که خانگی ازی حلوا آشپزی پختمونی دیگه وقتی که مهمانا آماده باز یک ویدیو میگری یعنی منجی خانگی شما عزیزا خداحافظی منی دیگه اگر که هنوز عضو کانال از نو نشدین برای دیدن ویدیوهای بیشتر دکمه سابسکرایب را بزنین و با لایک های خود مرا خوشحال کنین تا ویدیو بعد وقت خوش خدا نگهدار اینا دیگه قاشقایش را پاک کردم چنچه هایش را دیگه دانی دیگه یا مکم منم که دیگه دیگه پختشت کاملا آماده شده سبکوش را به دانشی بیلم دیگه بدیم را اوه